پدرم را خدا بیامرزد، مرد سنگ و زغال و آهن بود. سالهای دراز عمرش را کارگر بود، اهل معدن بود. از میان زغالها در کوه عصرها روسفید برمیگشت. سربلند از نبرد با صخره، او که خود قله‌ای فروتن بود. پا به پای زغالها میسوخت، سرخ میشد، دوباره کک میشد. کوره‌ای بود شعله ور در خود، کوره‌ای که همیشه روشن بود. بارهایی که نانش آجر شد، از زمین و زمان گلایه نکرد. دردهایش یکی دو تا که نبود، دردهایش هزار خرمن بود. از دل کوههای پابرجا، از درون مخوف تونلها، 7 خوان را گذشت و نان آورد. پدرم که خودش تهمتن بود. پدرم مثل واگونی خسته از سرازیر ری خارج شد. بی خبر رفت او که چندی بود، در هوای غریب رفتن بود. مرد دشت و پرنده و باران، مرد آوازهای کوهستان. پدرم را خدا بیامرزد، کارگر بود، اهل معدن.